با عرض سلام به شما بینندگان محترم، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. بازم تشکر میکنم از همه محبت و لطفی که نسبت به بنده و برنامه ها دارید و خیلی خوشحالم که با حمایت شما و نظرات و پیشنهادهای خوبی که میفرستین تونستیم برنامه ها رو تا اینجا پیش ببریم و واقعا حمایت شما ها اگه نبود بنده هم مطمئنا دلسرد میشدم و اینقدر برنامه درست نمیشد. به هر حال چیزی که مشخصه، حتی شواهد و مدارک علمی رو هم که کنار بگذاریم، فقط همین کامنت ها و پیام های شما بینندگانه که من بخوام اینجا بذارم صدها کامنت میاد. واقعا همه نشون میده که تمرین مؤثره، تمرین نتیجه میده. برای اینکه دلیلش هم اینه، تمرین فرموله و بارها این مسائل رو در برنامه مختلف براتون توضیح دادم که امروز وقتی شما بتونید 10 دفعه این کار رو بکنید، پس فردا میتونید 15 دفعه این حرکت رو انجام بدید. مخصوصا وقتی که با مقاومت و نیرو همراه باشه. برفرض ببینید دلیلی که بایستی نیرو بدیم به بافت به این خاطره که شما وقتی این دست رو حرکت بدین یکم ماچم کار میکنه، ولی بیشتر برای دامن حرکتی مفصل خوبه. ولی وقتی که نیرو بهش بدین، حالا یا مقاومت پاسیو باشه یا با وزنه باشه، تمام اینا باعث میشه که این بافت و یا این مایچه تقویت بشه و در عرض 2-3 جلسه شما نتیجهشو میبینین که اگه الان بتونین 20 ثانیه اینو فشار بدین نگه دارین، 3-4 جلسه بعد اینو تکرار بکنین، مقدار نیرویی که میتونه تحمل بکنه یا مقدار نیرویی که این مایچه میتونه تولید بکنه چندین برابر شده. پس به همین خاطر همه اینا ثابت میکنه که تمرین مؤثره. و اگه بخوایم به شواهد علمی هم نگاه بکنیم، علاوه بر صدها کتاب که در این موارد چاپ شده، شاید میتونم بگم هزاران مقاله در مجله و ژورنال های مختلف چاپ میشه و مخصوصا در این 1-2 دهه خیلی مقالات زیادی در رابطه با اثرات تمرین بر بیماری ها و آسیب های مختلف در جاهای مختلف چاپ شده. 80-90% مقالاتی که در کنفرانس ها و کنگره های بزرگ بین المللی رشته فیزیوتراپی و توانبخشی ارائه میکنن، همه در رابطه با اثرات تمرین بر روی یک بیماری هست. پس فقط خواستم اشاره بکنم که شواهد و تجارب خیلی زیادی برای تمرین هست و شما به هیچ وجه تردیدی نداشته باشین که تمرین جواب میده. همین اخیراً بنده یه مثالی میزنم که کلیپ اونو در تلگرام هم شیر کردیم. یه پسر جوان 25-6 ساله که بعد یک افتادن از یک ارتفاع 3-4 متری زانوش کاملا آسیب دیده بود، هم مینیسکش و هم رباط‌های صلیبی، و این آسیب باعث شده بود که شخصی که باکس کار میکنه و خیلی فعاله، 2 سال تمام فعالیت‌های زانوش قطع شده بود که دقیقاً بعد قرنطینه اومدن پیش بنده و در طی دقیقاً 10 جلسه، که این مثال به این دلیل زدم که این شخص رو من واقعاً 95% متد درمانی که برای زانوش استفاده کردم تمرین بود، فقط تمرین و تمرین. زانوش اینقدر درد داشت که در تو این 2 سال هیچ وقت تمرین نکرده بود به جز یک راه رفتن تا سر کوچه و به همین مختصر. ولی ما شروع کردیم برنامه ریهبشو و همین هفته پیش شروع کرد اینجا با تردمیل دویدن که وقتی من بهش گفتم بدو اینجوری شاخ در رو گفت مطمئنی؟ گفتم بله من مطمئنم، تا مطمئن باش. و دوید و اینقدر هیجان زده شده بود، اینقدر خوشحال شده بود که گفت اینو بیا فیلم بگیر. من بعد 2 سال باورم نمیشد که به این زودی بتونم بدوم. و دلیلش چی بود؟ دلیلش تمرین بود. میگم هیچ متد درمانی دیگه بنده به جز 1-2 دفعه 4 تا تکنیک منوال انجام دادم، بقیهش فقط تمرین. و هفته 2 دفعه اومد و به مدت 45 دقیقه تا 1 ساعت این زانو رو ما تمرین دادیم و رسیدیم به 2. یا 10 ها مثال هست که نمیخوام وقت شما رو بگیرم.
پس مطمئن باشین که اگه تمرین مؤثر نبود، بنده این چند سال رو وقت نمیذاشتم این برنامه رو تهیه بکنم برای تمرین. چرا این کارو میکنم؟ برای اینکه مطمئنم، برای اینکه چندین هزار مقاله در این مورد هست، بنده هم خیلی مطالعه کردم. پس فقط خواستم اینو توضیح بدم که شما با خیال راحت این تمرینایی که بنده نشون میدم انجام بدین و تمرینا رو هم طوری انتخاب میکنم که نه به باشگاه رفتن نیاز داشته باشین، نه به دستگاهی نیاز داشته باشین، فقط تو خونه بدون نیاز به هیچ دستگاه و وسایل دیگه‌ای بتونید انجام بدید. خب امروز میخوام برای شما در رابطه با مفصل مچ پا حرف بزنم. مفصل مچ پا خیلی پیچیده است و دهها داستان داره. علاوه بر مسائل ژنتیکی که در برنامه مختلف اشاره کردم، اختلاف قد پا و اینا که میتونه آسیب‌های جانبی داشته باشه، خود مفصل پا دهها مشکل براش پیش میاد. از همه اونها شایع‌تر مال مشکل آکیلیس تندون هست. از اینجا مایچه ساق پا میاد و دو تا مایچه بزرگ هستن که میان از اینجاها تقریبا تاندون آکیلیس شروع میشه و به این پاشنه وصل میشه. سر تاندون هم اینجوری پخش میشه، ریشه‌ای میشه و به داخل این استخوان به هم وصل میشن. و نمیدونم در برنامه اشاره کردم یا نه، سیستمی که تاندون به استخوان وصل میشه خیلی سیستم پیچیده‌ایه، کامپلکس، کلاژن خیلی زیادی توش هست، سمنت حتی هست، سیمان خودمون منتها سیمان بدنی نه سیمان بتونی، و یک سیستم چون تمام نیرویی که از این مایچه تولید میشه، یا برفرض میپریم 2 متر بالا، از پله میریم بالا پایین، فشارهای خیلی زیادی به مایچه و تاندون وارد میشه، از طریق این تاندون به این استخوان وصل میشه. به همین خاطر خیلی مکانیزم خوب و جالب و قوی دارن که به این راحتی آسیب نمیبینن. منتها بازم به خاطر فشارهای زیاد آسیبهای زیادی برای تاندون آکیلیس پیش میاد. مشکل بعدی که هستش پیچ خوردگی مفصل پاست که پا اینجوری یهو میپیچه تو راه رفتن، یهو این حالت پیش میاد که در واقع این به این حالت میچرخه و وقتی که این انکل اسپرین یا انکل استرین میگن، وقتی پیش میاد تمام لیگامنت های این منطقه اوور استرچ میشن، پاره میشن بعضیاشون و داخلا باز کمپرس میشه. مشکل دیگه ای که میتونه پیش بیاد به خاطر این تعداد زیاد مفاصل و استخوان‌هایی که اینجا میبینید، باز میتونه یکی از این غضروف‌های بین استخوان‌ها یه جای آسیب ببینه و یه سری مسائل ژنتیکی هست که باعث بیماری و آسیب میشه. برفرض که قوس کف پاش صافه، میدونیم که اینجا هم یه قوس داریم که باز به خاطر نیرو خوب تقسیم بشه و حالت فنری کار بکنه، یا بعضی قوس کف پاشون خیلی زیاده که باز مشکل ایجاد میکنه و در کنار اینها بعضیا میتونن آرتروز بگیرن در این مفاصل انگشت‌ها یا در خود مفصل زانو. یه بیماری دیگه هست، بیماری‌های التهابی مختلف مثل آرتروز اینا که اشاره کردم، نقرس یا گاوت میتونیم بگیم که یا در این تاندون یا در این مفاصل پا میتونه به وجود بیاد. یه سری دیگه آسیب‌های ورزشی هستن که خیلی زیادن، معمولا کسانی که میدونن فوتبال بازی میکنن، رشته‌های رزمی، مارشال آرت، تمام این غضروف بین اون استخوان‌ها میتونه به خاطر فشارهایی که موقع چرخشی و اینا بهش میاد وارد بشه و دهها مشکل دیگه. اضافه وزن میتونه مشکل زیادی برای این مچ پا ایجاد بکنه، یا کسی که برفرض تو خونش طبقه سوم چهارم آسانسور نیست، با پله خیلی زیاد میره میاد. فعالیت‌های کارخونه ها، برفرض من مریض داشتم همین 5-6 ماه پیش قبل از قرنطینه که چون از این کفش‌های سنگین ضد برق و اینا برای سیفتی اینا میپوشید، سنگین بود، مشکل ایجاد کرده بود. در دهها رشته ورزشی مثل کوهنوردی و غیره میتونه مشکل به وجود بیاد. پس همونجوری که اشاره کردم مشکلات زیادی برای این مچ پا به وجود میاد. یه سری آسیب های دیگه هست برای شین ماسل هست که شین سپلیت میگیم. در واقع تمام بدن معمولا
مایچه به تاندون ختم میشه، بعد تاندون به استخون وصل میشه. ولی در این قسمت این مایچه جلوی ساق پا از بالا میاد تا پایین و معمولا از معدود جاهاییه که تو بدن مایچه مستقیم به استخون وصل میشه و به خاطر همون خیلی بیشتر میتونه آسیب ببینه، مخصوصا تو دونده ها که این حالت این قسمت پا همش درد میکنه، در واقع اون گوشتی که به استخون چسبیده آسیب میبینه. و دهها ناراحتی دیگه که برای قسمت مچ پا که میتونید تمام این تمرین‌ها رو طوری انتخاب کردم که برای تمام این آسیبا خوبه و میتونید با خیال راحت انجام بدید. منتها بازم اشاره میکنم اگه آسیبتون خیلی جدیه یا دسترسی به فیزیوتراپیست دارین حتما پیش همکاران برید، اگه نه تو خونه این تمرین‌ها رو انجام بدین. و اگه موقع تمرین دردتون خیلی زیاد شد بیش از حد فشار نیارین. به طور مثال بنده 7-10 سال پیش بود یه بیمار اومد پیشم که 4 تا تمرین بهش دادم با مشکل درد در التهاب در آکیلیس تندون اومده بود. بعد همون موقع اول یکم مشکوک شدم ولی باز چون ام‌آرآی و هیچی نداشت دفعه اول بود به طور مستقیم دایرکت اکسس اومده بود و بهش گفتم ببین تو برین تمرین رو انجام بده، 3-4 روز بعد که اومدی بعد من نتیجه رو بهتون میگم. اومد و جالب بود، حدسم درست بود، گفت من تمرین هر روز که انجام دادم دردم بیشتر شد. من بهش گفتم شما گاوت داری یا همون نقرس، برو پیش متخصص. رفت همین بیمارستان کرونول این نزدیک ماست که اون اسپشیالیست گفته بود واقعا این فیزیو بدون ام‌آرآی و آزمایش و هیچی چطوری فهمیده این مشکل شما داری. پس ببینید تمرین رو اگه دردتون بیشتر شد بعد در جلسه اول یکم تمرین برفرض امروز انجام میدی، 1-2 جلسه اول یکم درد رو زیاد میکنه ولی نباید خیلی بیش از حد زیاد بشه. بازم دردتون رو از 0 تا 10 اندازه بگیرید. اگه درد زیر 5 بود ادامه بدید یا اون حرکتی که درد میکنه را کمتر بکنید یا فشار رو کمتر بکنید ولی در همون محدوده به تمرین همینجور ادامه بدید. خب با این مقدمه میریم یه سری تمرین برای شما نشون میدم که امیدوارم اینا رو همیشه انجام بدین و نتیجه خوبی بگیرید. خب اینا خانم بفرمایید اینجا لطفاً. برای این تمرین ها هم مچ پا رو اول حرکات ساده رو انجام بدین که یکم هم گرم بشه، هم در واقع یک سری ایمپالس هایی به اون بافتا بدیم که آماده بشن. قشنگ مچ پا تو میاری بالا و میبری پایین. اینو میتونین در حالت نشسته انجام بدین، پاتون حتی رو زمینم باشه میتونین انجام بدین، در حالت درازکش میتونین انجام بدین، زیاد فرقی نمیکنه. حتی برفرض اینایی که تو آفیس کار میکنن چون تمام روز اونجا نشستن یا اینایی که ناراحتی های گردش خون اینا دارن میتونن این تمرین انجام بدن. بیار بالا و ببر پایین. روزی چند دفعه میتونین حرکت رو انجام بدین، حدود 30 تا خیلی عالیه. بعد میچرخونید مچ پاتون رو خیلی نرم و یواش 2 تا 15 تا میچرخونید و برعکس. حالا عالی. و یکی بعدی هم داخل و بیرون. زیاد هواییه عالیه. چیز بکنید بعضیا اینو که میچرخونن رانو میچرخونن، حواستون باشه که اون نشه. الان خیلی خوب انجام میدن و این تمرین ها رو در اون هفته اول انجام میدین و خیلی مؤثر هستن. بعداً پاشین سر پا لطفاً. آره خب خیلی راحت هیل ریز انجام میدین، میریم بالا و پایین. 2 تا 15 تا آره انجام میدین و میریم پایین. خب یکی بعدی که خیلی خوبه بازم این بالانس بورد ماست. این بالانس بورد واقعا یکی از وسایل خیلی ارزون همیشه همه جا هست و خیلی خیلی مؤثر. برای اینکه دلیلش هم گفتم وقتی که ما رو زمین برفرض یه تمرین انجام میدیم یا تو باشگاه ها ورزشگاه ها وسایل مختلف بیشتر رو ماچه خم کننده راست کننده کار میکنه، ولی رو این تمام 4 جهت این قسمت همه این ماچه ها همه اینا همه تقویت میشن و تاثیرات خیلی بالایی داره. خب حالا بیا روی پا وایستا. آفرین قشنگ اونم خم میکنی. روی یه پا 1 دقیقه وای میستین. برای تمام آسیب های
مفصل مچ پا خوبه و وای میستین کم کم دستتون بگیرین به یک جای دفعات اول، نگران نباشید و خیلی مؤثره. یکی بعدی رو let me please پاتون رو این لبه میذارید، بعد یکم عقب وای میستین، باز این حرکت رو انجام میدید که خیلی حرکت خوبیه. اونو انجام بده لطفا. یکم بالاتر little bit higher. اوکی. خب حالا bigger step. Yeah, doesn't matter that one. اوکی، خیلی عالی. خب حالا ببینید این نمیخوام بیرون و داخل بره، خیلی make sure میکنید relax please. bend forward که روی پاتون باشه این مسیر. carry on و یکم put heel on the floor. اوکی. و 2 تا 15 تا انجام میدیم برای آکیلیس. خیلی خوبه. تمام آسیب های پا هر کدومشون هم که داشته باشیم بعد 1-2 هفته که از بیماری گذشته باشه متوجه میشه که تاندون آکیلیس یا آشیل، پاشنه آشیل که میگن، همیشه خیلی سفت و تندرنس میشه که با این تمرین ها شما میتونید اونو خیلی تحریکش بکنید و انجام بدین. یکی بعدی که خیلی خوبه lying down on the floor please. sit yes. خب اینو میگیرید به اینجا، یک نی استریت پلیز. یکش همیشه همه خونه ها پیدا میشه. حالا پاتو بیار جلو و عقب. خیلی مقاومت خوبی بهش میدین. این برای تمام آسیب های مچ پاتون خوبه. push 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 slowly and return. okay now push. عالی. و اینو میتونید 2 تا 15 تا انجام بدین. یکی بعدی استپه که خیلی تمرین خوبی برای مچ پاتون. میذارین خیلی راحت on and off. carry on. که وقتی که پاتون میذارین رو پله این مچ پا کار میکنه. بعد یکی بعدی در لبه پله وای میسین. heel raise up and down. 2 تا 15 تا میریم بالا. now یکی بعدی eccentric exercise که you go up with both then lift one side and قسمت آسیب دیده یواش یواش میریم پایین. اینو بهتره بغل پله انجام بدین که دستاتون رو 2 تا دست رو گرفتین. پس اینجوری رو 2 تا میریم بالا، یکی رو بلند میکنین یواش 1 2 3 4 میریم بالا. تا بغل پله خیلی بهتره. دستاتون هم میگیرید و انجام میدین. بعد مرحله 4 و 5 که رسیدین، هفته جلسه 4 و 5 اسکوات انجام میدین دوباره. پس اسکوات رو که انجام دادین، ببین اسکوات چرا برای مچ پا خوبه. وقتی که شما یک بار میتونید، الان که اسکوات انجام میده مچ پا صافه ولی این استخوان شین نسبت به اون حرکت میکنه. اینجا نشون بدم. یه بار میتونید اینو ثابت نگه دارین این حرکت بکنه، یه بار اینو ثابت نگه داریم این حرکت بکنه. پس در 2 حالتش اونا رو تقویت میکنیم. و یکی بعدی رو پنجهات راه میری. walk yes just walk around 2-3 meter slowly. و یکی بعدی هم رو پاشنهاتون راه میرید. عالی. و اگه این کشو نداشتین با دستتون sit here please. یک نفر مقاومت میده. حالا اینو push up push یکم یه ذره مقاومت، حتی با اون پای دیگه‌تون هم میتون کمک بگیرین، مقاومت بدین به این و ریلکس. بعد دوباره تکرار میکنین 3 دفعه push up hold. مقاومت حتی با دستتون هم بدین خیلی کافیه برای شین ماسل که تمام اینا رو تقویت بکنه. بعدن شروع میکنین یه سری کششی ها. آفرین. قشنگ فشار میدین تا آخر، نگه میدین، بعد اینو نشون بده. آفرین. کش میارین که تمام اینجا رو کش بیاره. برای آکیلیس هم که بارها نشون دادم on the edge of the step stretching one both feet yes let go down. قشنگ بغل پله وای میستین، پاشنتون میره پایین و نگه میدارین. now one leg
بعد روی یک دستمتا اینا رو بغل پله انجام میدین که دستاتون رو گرفتین و نگه میدارین و اینم که نشون دادم براتون، قشنگ تویست میکنید، نگه میدارید و یکی هم رو زمین میذارید اینجوری یواش فشار میدیم به بغل و یکی دیگه هم هست که اینجوری تکیه میدادیم به دیوار که این حالت کشش پاتون رو انجام میدادیم برای keep heel on the floor please, heel on the floor. Yeah, now lean forward. آفرین. Yes. تکیه میدیم به دیوار و اون مایچه ساق پای عقبیتون کش میاد و اینا فکر میکنم کافی باشه برای این جلسه و مشکلات مچ پاتون. یکی دیگه هم هست که در این حالت اینم سریع نشون بدم، حیفم میاد، که پاتون میذارید لبه پله یا دیوار و اینجا رو شل میکنین که این بره پایین. آفرین. حالا مایچه کف پاتون که برای فاشیا خیلی خوبه کش میاره، پلانتار فاشیاتیس و ده ها تمرین دیگه که در یوتیوب و تلگرام و سایت های مختلف ما میبینید. خب در اینجا به آخر برنامه میرسیم. ضمن تشکر از شما که این برنامه را با توجه نگاه میکنید و پیام میدید مرتب در تماسین و همچنین از همکارم خانم اینی و مخصوصا از فیلمبردار خوب و دوست داشتنی ما. خیلی ممنون بابت تمام زحماتی میکشن، راه دور میان اینجا. خیلی زمان و سختی داره راستش این برنامه ها که با خیلی مهربانی و همیشه محبت این برنامه ها رو کارگردانی میکنن و ادیت میکنن، زحمت اصلیش با ایشونه. و همچنین از تلویزیون ایران فردا و مدیریتشون جناب دکتر نوری‌زاده تشکر فراوان دارم که این موقعیت و شرایط فراهم کردن که این همه برنامه برای شما عزیزان تهیه و ارائه کنیم. خب تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روزگار خوش. خدا نگهدار.